ارتباط زنده و مستقیم ما برقرار هست با خبرنگار اعزامی به منطقه رزمایش جناب آقای کاظم نیا و آخرین خبرها از رزمایش. آقای کاظم نیا سلام بر شما، در خدمت شما هست. من هم خدمت شما و همه بینندگان عزیز شبکه خبر سلام و عرض ادب دارم. بله، همونطوری که شما فرمودید، رزمایش بزرگ نیروی زمینی سپاه در منطقه جنوب شرق کشور در منطقه سیستان بلوچستان سراوان بخش جالق در حال برگزاری هست و الان که من خدمت شما دارم صحبت میکنم در خدمت سردار مارانی هستم، سخنگوی رزمایش، و بخوام بپرسم ازشون که نیروهای حاضر و یگانهای حاضر در این عملیات رو برای ما و شما بینندگان عزیز توضیح بفرمایید. سردار سلام بفرمایید. سلام علیکم خدمت شما و همه همکاران عزیزتون و همچنین ملت شریف و عزیز و ارزشمند ایران اسلامی. همونطوری که فرمودید، امروز صبح رزمایش بزرگ امنیتی پیامبر اعظم که برای اولین بار در کشور داره اجرا میشه توسط سپاه پاسداران انقلاب اسلامی در منطقه عمومی جالق اجرا شد، شروع شد. این رزمایش با بکارگیری کلیه یگانهایی که حاضر در منطقه هستند، یگانهای زرهی، هوا نیروز، یگانهای تکاوری، صابرین و نیروهای مردمی در این عملیات شرکت کردند. شیوهای عملیاتی که ما امروز صبح اجرا کردیم، عملیات کمین بر علیه ستون خودروی دشمن، عملیات تعاقب و عملیات پاکسازی جنگل و پاکسازی مناطق آلوده، بحث بارریزی هوایی داشتیم، بحث چسباز داشتیم و همچنین عملیات راهسازی گروگان را در این عملیات ما تمرین کردیم. نکته مهمی که در این رزمایش امروز صبح ما داشتیم بحث تلفیقی از آتش‌های مختلف بود که به یاری خدای متعال ما تونستیم آتش‌های مختلف را، آتش‌های توپخانه، ادوات، آتش‌های هوایی و آتش‌های زرهی و آتش‌های پدافند و همچنین آتش‌های سبک و محلی را، تلفیقی از اینها یک جا به کارگیری بکنیم با فرماندهی خوبی که فرماندهان میدانی داشتند. خیلی متشکرم. فقط یه نکته رو من خدمت شما عرض کنم، این رزمایش 3 روزه هست و پنجشنبه 26 فروردین به پایان میرسه. تا بخشای بعدی و اطلاعات جدیدی که خدمت شما بینندگان عزیز تقدیم میکنیم با شما خداحافظی میکنم. خیلی متشکرم از شما آقای کاظم نیا، خبرنگار اعزامی شبکه خبر به منطقه رزمایش پیامبر اعظم. صلوات الله یا رسول الله. با اعلام این رمز، مرحله اول رزمایش پیامبر اعظم در منطقه عمومی سیستان و بلوچستان آغاز شد. در این رزمایش که در محدوده جنوب شرق کشور با محوریت قرارگاه قدس برگزار شد، بار دیگر اقتدار دلاور مردان نیروی زمینی سپاه نمایش داده شد. هدف از اجرای رزمایشمون استحکام بخشی به زیرساخت‌های امنیتی منطقه برای توسعه عمران و آبادی است و موضوع دوم تعمیق رابطه سپاه با مردم، سوم نشان دادن اراده نظام برای توجه اساسی به منطقه جنوب شرق، هم در بحث مسائل امنیتی، هم در بحث مسائل عمرانی و هم در مسائل فرهنگی و تمام مسائلی که در مد نظر است در منطقه، یکی از اهداف مهم ما است. در این مرحله از رزمایش همچنین عملیات رهایی روگان، هلیبورن نیرو، آتش به مواضع فرضی دشمن با موفقیت اجرا شد. اجرای موفقیت آمیز آتش از زمین و هوا و پرش چتر‌باز از بالگرد از دیگر برنامه‌های مرحله اول رزمایش پیامبر اعظم بود. سید حسین کاظم‌نیا، خبرنگار اعزامی شبکه خبر، منطقه عمومی رزمایش پیامبر اعظم سراوان جالق. نفوذ دشمن احساس شد، رمز عملیات اعلام شد. رزمایش امنیتی پیامبر اعظم را آغاز کنید با نام مبارک یا رسول الله، یا رسول الله، یا رسول الله، یا رسول الله. مرحله اول رزمایش پیامبر اعظم تلفیقی از چند عملیات بود. پس از متوقف کردن دشمن با آتش‌های پشتیبانی و آتش‌های توپخانه‌ای و آتش‌های ادوات و منطقه‌ای، آتش‌های هوایی را بر علیه ستون‌های موتوری دشمن اجرا کردیم. زمین و آسمان آتش بود بر سر دشمنی که چشم طمع دوخته بود به خاک ما. عملیات بالگردهای سپاه امروز خیره کننده بود. راه را از هر طرف بر دشمن بست.
از پیاده کردن نیرو در مرز تا عملیات بر ساختمانی که پناهگاه دشمن شده بود. اجرای کار راهی گروگان را در منطقه داشتیم، اجرای کمین بر روی ستون دشمن و انهدام نیروهای دشمن بود که واقعا تحرک اجرای دقیق آتش‌ها بسیار مناسب و چشمگیر بود با در این مرحله. رزمایش امروز رنگ و بوی دفاع مقدس را میداد. همه طیف دیده می شدن. بلوت ما جلوی نفوذ دشمن رو بگیریم، خیلی دشمن سرنگون کنه. همه مردم موظفن امنیت و منطقه خودشون رو حفظ کنن. برای اینکه پرچم محمد رسول الله از شیطنت شیطان در امان بماند، نیروهای رزمی سپاه و نیروهای مردمی پا به پای هم مرحله اول عملیات رزمایش پیامبر اعظم را با موفقیت به پایان رساندند. این رزمایش یعنی در این خاک جایی برای دشمن نیست. حالا به هر شکل و رنگ که درآید. رحمت الله دمرده، خبرگزاری صدا و سیما، جالق، سراوان. In Sistan and Baluchestan province on Tuesday, the area covered by the drills was being monitored by 10 reconnaissance unmanned aerial vehicles. The drone, dubbed Hamasseh, that means epic in Persian, was being deployed as part of military maneuvers for the first time since being unveiled 2 years ago. The drone is capable of carrying out surveillance, reconnaissance, and a strike mission simultaneously and can do long flights at high altitude. It was being flown together with IRGC's Muhajir, Abobil, and Shahed drones. Commander of the IRGC's ground forces, Brigadier General Mohammad Pothpur, said earlier that the three-day drills would also cover the provinces of Kerman, South Khorasan, and Hormozgan from April 12 through April 14.